نرخ رشد اقتصادی جهانی ممکن است هر سال بالا و پایین برود، اما برترین اقتصادهای جهان با وجود پشت سر گذاشتن شرایط اغلب دشوار، تکان چندان از این پستی و بلندی ها نمی خورند و ثابت باقی می ماند. با چین آمدم، پر جمعیت ترین کشور دنیا و دومین اقتصاد بزرگ جهان، که با 10% نرخ رشد اقتصادی در سال 10% کل اقتصاد دنیا را در اختیار دارد. طبق آخرین گزارش ها، درآمد ناخالص این کشور تنها در 4 ماه دوم سال روان 1.33 تریلیون دلار و حجم تولید ناخالص داخلی آن نیز در سال 2019 معادل به 9.2 تریلیون دلار بود است. این همسایه شمال شرقی افغانستان با جمعیت 1.417 میلیون نفری نزدیک به 15 برابر افغانستان وسعت دارد و پس از روسیه، کانادا و امریکا 4مین کشور پهناور دنیا به شمار می آید. با این حال، این جمعیت عظیم و جغرافیای پهناور توسط حزب کمونیست در قالب نظام تک حزبی اداره می شود. از هنگام اجرای اصلاحات اقتصادی در سالهای پایانی دهه 70 میلادی در چین، این کشور یکی از سریع‌ترین رشدهای اقتصادی دنیا را داشته، به گونه‌ای که همکنون عنوان دومین اقتصاد بزرگ دنیا را به دوش می کشد و بزرگترین صادرکننده و دومین واردکننده بزرگ کالا در جهان شناخته می شود. البته در کنار واردات و صادرات، گردشگری نیز سهم عمده در اقتصاد این کشور دارد، به گونه ای که سالانه بیش از 130 میلیون تن همچون من از سراسر جهان راهی این کشور می شوند. این شمار گردشگران هر سال درآمد معادل به 124 میلیارد دلار به جیب چین می ریزند. کارشناسان اقتصاد به این باورند در صورت که رشد اقتصادی چین به همین سرعت ادامه پیدا کند، در سال 2030 این کشور از امریکا پیشی خواهد گرفت، کشوری که همکنون 1/5 کل اقتصاد جهان را در اختیار دارد و حجم تولیدات ناخالص داخلی آن معادل 21 تریلیون دلار برآورد شده است. این کشور عضو دائم شورای امنیت سازمان ملل متحد و سازمان‌های چند جانبه همچون سازمان تجارت جهانی، اپک، سازمان همکاری شانگهای و گروه 20 است. رشد سریع اقتصادی چین و پیشرفت شگفت انگیز فناوری در این کشور ما را واداشت سفر به این کشور داشته باشیم و از نزدیک بخشی از پیشرفت‌های سرسام آور اقتصاد و تجارت آن را به تصویر بکشیم. در نخستین روز سفرمان به شانگهای هم به دبوند رفتیم، جایی که چشمانداز فوق‌العاده به مرکز تجارت شانگهای، قلب اقتصادی چین دارد. شهر با 26.3 میلیون جمعیت و هزاران نمایندگی شرکت‌های خرد و بزرگ دنیا. شانگهای با این شمار جمعیت پرنفوذترین شهر دنیا به شمار می‌آید و به همین دلیل دولت محلی قانون‌های سختگیرانه برای سیستم رانندگی و همچنین پاکیزگی شهر وضع کرده است. شانگهای در فصل تابستان به نهایت گرم است. اگر قصد سفر به چین را دارید، فصل بهار و خزان بهترین فصل‌های سفر به چین است. شانگهای به معنی شهر برفراز دریا، شهر زیبا و پرجمعیت، شهری که یکی از مهمترین بندرهای چین را در خود دارد. شانگهای شهر غول آسا و لبریز از جمعیت، در دلتای رود یانگتسا در میانه انتهای شرق خاک چین قرار گرفته است. دریای پوانپو که از میان شهر جدید پوتونگ و شهر کهنه خوانپو گذشته و این دو را از هم جدا می کند. این دریا مسیر عبور کشتی های بزرگ تجارتی است و روزانه صدها تن تولیدات داخلی این کشور از همین مسیر به بندر یانگشان انتقال می یابد.
به دلیل طبیعت زیبا و دلانگیز و آب و هوای مناسب شانگهای به ویژه در شبها، این شهر مورد علاقه هزاران گردشگر خارجی نیز است. به ویژه دریای پامپو که اطراف آن با آسمان خراش‌های زیبا تزئین شده است. با دو زوج چینی که برای عکس برداری پیش از ازدواج به اینجا آمدند برخوردیم. میخندند و از لحظه لحظه زندگیشان لذت میبرند. و اما شبهای شانگهای، تفاوت زیاد با روزهای آن دارد. شبها جنب و جوش بیشتر دارد. با آمدن شب شمار زیاد از مردم محلی و گردشگران راهی جاده ها می شود. جاذبه ساختمان های اطراف دریا هزاران گردشگر از کشورهای مختلف جهان را اینجا کشاندند تا شبهای زیبای شانگهای را در کنار هم سپری کنند. حتی خود باشندگان شانگهای نیز ذوق زده از خارجی ها و تازه واردان عکس های یادگاری می گیرند. گردشگران و تماشاچیان سوار کشتی ها می شوند و مناظر زیبا و ساختمان های دلانگیز اطراف دریای پامپو را با کشتی دور می زنند. شبهای شانگهای زیباتر از روزهای این شهر. شهر شانگهای زیباترین شهر چین که به نام جنگل آسمان خراش ها هم مسمی است. این شهر و این دریا شهر جدید و شهر کهنه شانگهای را از هم جدا می سازد. این خانواده هم برای دیدن شهرهای زیبای چین از ایران به شانگهای آمده و بر رقص و پایکوبی در داخل کشتی می پردازند. بازدید از برج شانگهای یا برج مرکز مالی جهان می تواند برای گردشگران جالب باشد. آسمان خراش های جین ماو و برج تلویزیونی مروارید هر دو تصاویر سمبولیک از شهر را نشان می دهند. برای جذابیت بیشتر، برج مرکز مالی جهان در 100 طبقه و ساختمان های اطراف دریای پامپو با نمادها و لایت های زیبا تزئین شدند. ما هم با استفاده از فرصت با جمع از همکاران وارد کشتی شده و لحظات به یاد ماندنی این شب زیبا را در جدی باچه خاطرات زندگی کنیم. سازمان همکاری های شانگهای که در سال 1996 به منظور خلع سلاح مرزها به خصوص مرزهای آسیای میانه و چین به میان آمده است نیز در این شهر واقع است. روسیه، چین، تاجیکستان، قزاقستان، قرقیزستان و ازبکستان، هند و پاکستان 8 عضو رسمی این سازمان هستند و افغانستان، بلاروس، ایران و مغولستان هم از اعضای ناظر این سازمان هستند. شانگهای مرکز خرید، جاده های تجاری و بازارهای زیاده دارد. اما جاده نانجینگ یکی از 4 بازار بزرگ تجارتی و مهمترین جاده خرید این شهر به شمار می‌آید. در این جاده هزاران مرکز خرید متنوع وجود دارد. از فروشگاه قدیمی گرفته تا فروشگاه‌های خاص و مرکزهای خرید مدرن. شانگهای را به عنوان بهشت برای عاشقان خرید و پاریس شرق نیز می‌شناسند. خرید در شانگهای تجربه منحصر به فرد است که تا مدت‌ها فراموش نخواهد کرد. من دانشجوی رشته انجینیری دانشگاه شانگهای هستم. اینجا آمدم تا در کنار دیدن این مکان زیبا لوازمی که نیاز دارم را نیز خریداری کنم. شانگهای از این قبیل مرکزهای خرید خیلی زیاد دارد، اما این یکی بی‌نظیر است. هوا اندک گرم است، اما با رسیدن شب این جاده پر از مردم محل و گردشگران می‌شود.
من یک جا با دوستم برای خرید به اینجا آمدیم. دوست دارم برندهای خارجی بخرم. با آنکه دانشجو هستیم اما علاقه‌مندی به خرید لباس و برندهای جدید از وسایل الکترونیکی و گوشی‌های هوشمند تازه وارد به بازار داریم. ما در یک ماه دو یا سه بار به این بازار بزرگ تجارتی می‌آییم. اگر هم نتوانیم چیزی بخریم، بدون شک لحظات خوشی با دیدن فروشگاه‌ها و مراکز خرید و فروش و مردمی که به اینجا برای خرید می‌آیند خواهیم داشت. برای صرف نان چاشت به یکی از رستوران‌های محل رفتیم. غذاهای متنوع چینی وجود دارد، اما ما فقط به آش و ترکاری بسنده می‌کنیم. و ما بزرگترین و دومین بندر تجارتی جهان بندر یانگشان است که به اندازه 470 زمین فوتبال در مساحت 20 کیلومتر مربع ساخته شده و روزانه 738 میلیون تن کالا در این بندر جابجا می شود. این بندر شانگهای انترنشنال پورت است. در سال 2014 کار ساخت بندر شروع شده و در سال 2017 به فعالیت آغاز کرده. این بندر در محوطه 360 کیلومتر مربع ساخته شده و در کنار از این سه بندر دیگه هم وجود داره، اما بزرگترین و مدرن ترین بندر در منطقه شاندونگ امی بندر است. بندر یانگشان در سال 2018 پس از بازسازی دوباره به گونه گسترده تر از گذشته به کار آغاز کرد. کار ساخت این بندر با تجهیزات مدرن انتقالات سه سال را در بر گرفت و 13 میلیارد یوآن چینی هزینه برداشت. بندر یانگشان بزرگترین ترمینال هوشمند کانتینر در جهان است. این بندر فرایند بارگیری و تخلیه کاملا خودکار و با استفاده از پیشرفته ترین فناوری توسعه یافته را انجام می دهد و خدمات کارآمد، راحت و امن را به مشتریان ارائه می دهد. بندر یانگشان به سیستم ارتباطی پیشرفته مجهز و کنترل می شود. این بندر مجهز به تجهیزات و امکانات فنی پیشرفته در سطح جهان است. این بندر در 24 ساعت 70 کانتینر و در یک سال 25 میلیون کانتینر جابجا می شود. هر کشتی بزرگ ظرفیت حمل 3000 کانتینر و بیش از 5000 تن کالا را دارد. در 24 ساعت 100 کشتی حامل کالاهای چینی از این بندر خارج و بیش از 100 کشتی هم وارد این بندر می شوند و به ارزش میلیاردها دلار کالا از طریق این بندر روزانه به خارج از چین انتقال می یابد. این هم پل دچو است، دومین پل طویل جهان بر روی آب که شانگهای را به ولایت ایو یا ژینگیانگ در شمال بندر یانگشین وصل می کند. کار ساخت این پل با 6 متر عرض و 32 کیلومتر درازی در سال 2002 آغاز شد و در دسامبر 2005 پس از 42 ماه برای استفاده ترافیک گشایش یافت. در امتداد این پل 80 کمره امنیتی برای نظارت 24 ساعته نصب شده که حتی مسافران خواب آلود را هم شناسایی می کند. پس از بندر یانگشین برنامه بعدی سفر ما دیدار از نقطه آغاز کالاهای تجارتی توسط قطار از ایستگاه شهر آیمن ایالت ایو یا ژینگیانگ به افغانستان است. ایالت ژینگیانگ در شرق چین قرار گرفته و مرکز آن شهر هانگژو است. جمعیت آن بالغ بر 47 میلیون نفر است. تپه های سرسبز بیشترین مساحت ایالت ژینگیانگ را پوشانده است. این استان در مجاورت دریای شرقی چین قرار گرفته است. فاصله 400 کیلومتری شانگهای تا ایالت ژینگیانگ را با موتر طی کردیم.
رسیدن به شهر هانگژو بلافاصله به خط آهن هایمن رفتیم، ایستگاهی که در آن قطار حامل کالاهای تجارتی چین عازم کشورهای آسیای مرکزی بود و ساعت بعد هم قطار دیگر از این ایستگاه راهی کشورهای اروپایی شد. قطارها از شهر هایمن بیش از 1.8 میلیون نوع کالای تولید چین را ظرف 7 روز به 8 کشور اروپایی انتقال می‌دهند. و اما ایستگاه خط آهن هایمن در ایالت ژینگیانگ نقطه است که سال گذشته از آن نخستین قطار حامل کالاهای چینی وارد بندر حیرتان در شمال افغانستان شد. نخستین قطار حامل کالاها و تولیدات چینی در سال 2013 وارد آسیای مرکزی شد و در سال 2014 نیز نخستین قطار حامل کالاهای چینی به مادرید اسپانیا رسید. نخستین قطار حامل کالاهای چینی سال گذشته از همین نقطه حرکت کرد و وارد افغانستان شد. هر هفته یک قطار وارد افغانستان می شود و به همین گونه هر هفته دو قطار و حتی بیشتر آن راهی کشورهای اروپایی و آسیای مرکزی می شوند. بیشتر این قطارها حامل تولیدات چینی چون لوازم بازی کودکان، لباس، لوازم الکترونیکی و میوه تازه است. قطارها تا 10 روز به افغانستان و کشورهای آسیای مرکز و 17 روز به کشورهای اروپایی می رسند. در روز دوم اقامت در ایالت ژینگیانگ سراغ بازرگانان افغانستان را گرفتیم. بیش از 200 بازرگان افغان در این ایالت مشغول کار هستند. با آنکه از کار و تجارت در چین خرسندند، اما از مسئولان افغان به دلیل مشکلات که مانع پیشرفت کارهایشان در افغانستان شده گله دارند. رئیس این اتحادیه میگوید به دلیل نبود میکانیزم منظم و ضعف در نهادهای دولتی، بسیاری از تولیدات افغانستان به نام کشورهای همسایه به چین صادر میشوند. و اولا که ما خود ما متاسفانه یا بگیم یا بدبختانه بگیم در بحر را نداریم، مستقیما از طریق ایران و پاکستان باید ما چیز بکنیم، صادرات خود بکنیم. کنام برای شما بهتر معلوم است سیاست و تجارت چیز کردن به حساب مخلوط کردن و مشکلات ایجاد میکنن. دیگه دویمه دیگه این مسئله قطاری که این خطاهن از اینجا شروع شده به ایرتان نمی زمیند از اوست از طرف حکومت ما شما هیچ علاقمندی و آمادگی نشان دادن. اگر چینایا عالم فعال است بسیار کم از اینجا قطار میره از دو سه شهر چین به ایرتان. خب از طرف افغانستان علاقمندی خاص تالا کس نشان دادن. دو تن از بازرگانان جوان افغان نیست که مصروف تجارت در چین هستند، از کارشکنی ها و ایجاد موانع در برابر بازرگانان افغان انتقاد می کنند. سرانزیا تجناس ما هست فعلا از افغانستان میاد چین میرسه، اما به نام کشور همسایه، زیادتر مثلا به نام پاکستان است. پاکستان است و یا زعفران ما قبلا به نام ایران می آمد. واقعا به چشم سر خود ما دیدیم که نمی مشکلات هست. اگر بتونن که این مشکلات حل بسازن، انشالله که ما بتونیم که صادرات افغانستان به چین چندین برابر شود. نینگشیا از دیگر ایالت‌های بزرگ چین است که در غرب میانی این کشور قرار گرفته است و مرکز آن شهر چنگدوست و جمعیت آن به 87,250,000 نفر می‌رسد. ولایت نینگشیا پس از ارومچی بیشتر از هر ولایت دیگر چین جمعیت مسلمان دارد. تعداد جمعیت مسلمان در این ایالت به صدها هزار نفر می‌رسد. مردم این ایالت بیشتر مشغول کشاورزی، باغداری و مالداری هستند. از تولیدات ناخالص این ایالت میوه تازه و محصولات کشاورزی است. دامداری و پرورش حیوانات از دیگر مشغولیت‌های مردم این ایالت است. ایالت نینگشیا در مقایسه با ایالت ژینگیانگ و شهر شانگهای آب و هوای نسبتاً سردتر دارد. این ایالت همچنین بزرگترین تولید کننده برق آفتابی جهان است.
باوتنگ بزرگترین شرکت تولید برق آفتابی دنیا در شرق این ایالت موقعیت دارد که در سال 2016 کار ساخت این پروژه بزرگ تولید برق آفتابی را با هزینه 4 میلیارد یوان به اکمال رسانید. همکنون این پروژه روزانه 125 تا 570 کیلووات برق تولید می کند. بزرگترین مرکز تولید برق سولاری در چین در ولایت نینگشا در غرب پایتخت بجنگ. این مرکز بزرگ تولید برق سولاری در مساحت 10,000 هکتار زمین ساخته شده و ظرفیت تولید برق از 1.1 بیلیون کیلووات برق در سال است. در ایالت نینگشا 138 شرکت دیگر تولید برق آفتابی نیز وجود دارد، اما بزرگترین آن شرکت باوتنگ است که 2 میلیون پنل سولار در مساحت 10,000 هکتار زمین در آن نصب شده است. این بزرگترین مرکز تولید برق آفتابی در ایالت نینگشا است. این پروژه بزرگ در سال 2016 با هزینه 4 میلیارد یوان ساخته شده و 2 میلیون پنل در مساحت 10,000 هکتار زمین نصب شده است. این نیروگاه در یک ساعت 570 کیلووات و در یک سال 1 میلیارد کیلووات برق تولید می کند. این شرکت 70 کارمند دارد و یک شرکت خصوصی است. ایالت نینگشا در کنار آب و هوای گوارا و معتدل برخی اوقات سردچار بادها و طوفانهای شدید نیز می شود. این طوفانها سبب پراکنده شدن خاک و ذرات ریز ریک از صحراها و ریگزارهای خشک و بی حاصل در این ایالت به شهرها و مناطق همجوار و آلودگی آب دریای زرد و هوای بجنگ پایتخت نیز می شود. زمانی که این دشت‌های پر از ریگ را در این منطقه تصمیم ببینیم، فکر میکنیم که در ولایت نیمروز و یا دشت های پر از ریگ ولایت هلمند هستیم، اما نه، این منطقه در ولایت نینگشا در غرب پایتخت بجنگ است. این ساحه بزرگ که مساحت آن به 42,000 هکتار زمین میرسه پر از ریگ است و دولت چین در نظر داره که امی 42,000 هکتار زمین را سبز بسازه. طوفان‌های شدید و پراکنده شدن خاک و ریگ به هوا همچنین بر کشت و زراعت نیز در ایالت نینگشا اثر منفی گذاشته است. مقام‌های این ایالت اما برای کاهش آلودگی هوا برنامه‌های روی دست گرفتند که بر اساس آن صحراهای گرم و ریگزارهای بی‌علف این ولایت سبز خواهند شد. برنامه سبزسازی این ریگزارها به شمول غرس سبزه و نهالهای مسمر و غیر مسمر در چندین مرحله به ارزش 100 میلیون یوان در نظر گرفته شده و قرار است در 3 سال و با آمد فصل بهار و باریدن بارانهای فصلی کاملا عملی شوند. با آمدن باران و اول سال طرح سبز ساختن این منطقه به اجرا گذاشته خواهد شد. با تطبیق بخش کوچک از این طرح در هفته های گذشته اطمینان حاصل شده است که طرح ما می تواند موفقانه به اجرا گذاشته شود، اما رسیدن به هدف زمانگیر و پرهزینه است. همان گونه که گفتیم باغداری، دامداری و کشاورزی در ایالت نینگشا بیشتر رونق یافته است، لذا باشنده های این ولایت بیشتر از هر چیز دیگر مشغول باغداری هست. از حاصلات میوه این ایالت نه تنها باشندگان آن بل ایالت های همجوار نیز استفاده می کنند. یکی از میوه های پرطرفدار و خوشمزه در این ایالت جوجو است. میوه جوجو از اون بر آن که تازه استفاده می شود در چای و غذاهای چینی نیز کاربرد دارد. 1 کیلوگرم آن به 40 یوان به فروش می رسد. در این باغ بیش از 4,000 درخت این میوه وجود دارد و حاصلات آن 150,000 کیلوگرم در سال است. همچنین باغ صدها باغ مثمر دیگر نیز از میوه های گوناگون به شمول سیب در ایالت نینگشا وجود دارد که حاصلات آن حتی به خارج از چین نیز صادر می شود. پرورش میوه در چین
بر روش‌های مدرن و صنعتی صورت می‌گیرد، به گونه‌ای که در کیفیت و کمیت آن تاثیرگذار است. آخرین مقصد سفر ما به چین به جنگ پایتخت است. دومین شهر پرجمعیت چین پس از شانگهای و مرکز سیاسی، فرهنگی و آموزشی این کشور. با یک پرواز 2 ساعته از ایالت ننگشیا در غرب پایتخت به بیجینگ رسیده. این شهر که به نام پکن هم یاد می شود بیش از 21 میلیون جمعیت دارد و از آب و هوای معتدل و گوارای برخوردار است. فرودگاه بین المللی پکن دومین فرودگاه مزدحم جهان از نظر ترافیک مسافران است. پایتخت چین نسبت به سایر شهرهای این کشور ازدحام ترافیک بیشتر دارد، اما رعایت قانون و نظم ترافیک تا حد زیاد از این مشکلات کاسته است. آسمان خراش ها محل سکونت میلیون ها شهروند این شهر است. آنچه به وضاحت در چین قابل لمس است، رهبری و مدیریت همه امور توسط جوانان است. در نهادهای نظامی و ملکی، بیمارستان ها، مؤسسات، شرکت ها، فرودگاه ها، رستوران ها و سایر نهادهای عمومی جوانان کار می کنند و ظاهرا همه امور توسط آنان رهبری و مدیریت می شود. در این شهر زیبا سراغ پروفسور فونگ وانگ را گرفتیم، پژوهشگری که بیش از 2 دهه است درباره افغانستان تحقیق می کند و کتاب می نویسد. خانم وانگ 61 ساله مطالعات خود را در سال 1995 و قبل از رژیم طالبان آغاز و تحقیقاتش را در مورد افغانستان در قالب یک کتاب 500 صفحه‌ای 3 سال قبل به پایان رسانید. افغانستان درگیر جنگ های داخلی دهه 1990، افغانستان در زمان رژیم طالبان و پس از آن آغاز فصل نوین و شکلگیری دولت موقت و انتقالی در سال 2001 و 2002، سرازیر شدن ده‌ها میلیارد دلار کمک جامعه جهانی به افغانستان و پس از آن برگزاری انتخابات و شکلگیری حکومت های منتخب و روابط افغانستان با کشورهای همسایه و جهان و نیز نقش این کشورها در قضایای افغانستان از مسائل آن که خانم وانگ در کتاب زیر عنوان افغانستان در مسیر تاریخ آن را به تحلیل و بررسی گرفته است. از زمان آغاز بازسازی افغانستان در سال 2001 چین نقش مهم را در بازسازی و صلح در افغانستان داشته است. من هرگز به افغانستان نرفتم، اما بنیاد مطالعاتم درباره افغانستان به منابع قوی کشورها و اطلاعات موثق و دقیق رسانه‌ای انجام شده است که همه قضایا و رویدادهای مهم سیاسی، اقتصادی، تاریخی و حتی به مسائل فرهنگی و اجتماعی افغانستان قبل از روی کار آمدن رژیم طالبان در سال 1995 پرداخته شده و این مطالعات 3 سال را در بر گرفته است. در این کتاب افزون بر این مسائل روی بازسازی و انکشاف اقتصادی افغانستان نیز پرداخته شده و نقش ایالات متحده، کشورهای همسایه افغانستان به شمول ایران، پاکستان، روسیه و هند در آن برجسته شده است و به کمک‌های سیاسی و اقتصادی چین در این مدت اشاره‌هایی شده است. افغانستان درگیر جنگ‌های داخلی، افغانستان در زمان رژیم طالبان و پس از آن، آغاز فصل نوین و شکل‌گیری دولت موقت و انتقالی، سرازیر شدن ده‌ها میلیارد دلار کمک جامعه جهانی به بازسازی و اقتصاد افغانستان و پس از آن برگزاری انتخابات و شکل‌گیری حکومت‌های منتخب، روابط افغانستان با کشورهای همسایه و جهان و نیز نقش این کشورها در قضایای افغانستان به شمول امنیت، صلح و بازسازی از مسائلند که روی آنها مطالعه صورت گرفته است. به دیوار بزرگ چین میرسیم. یکی از شگفتی های نادر، طولانی ترین و بزرگترین سازه مهندسی، تدافعی و نظامی از لحاظ زمان ساخت در جهان.
این دیوار در نقشه جغرافیایی چین 21.196 کیلومتر امتداد یافته است و در سال 1987 میلادی در فهرست میراث‌های جهانی ثبت شده است. دیوار چین از خشت‌های بزرگ و سنگ مستطیل ساخته شده و ارتفاع آن 10 متر و عرض آن 4 متر است. دیوار چین اهمیت تاریخی و فرهنگی دارد. دیواری که برای پیشگیری از تهاجم مغول‌ها ساخته شده بود، اما حالا روزانه هزاران گردشگر از آن بالا می‌روند. چینی‌ها می‌گویند کسی که به دیوار چین صعود نکرده باشد قهرمان نیست، آنچه ما آن را انجام دادیم. این بلندترین نقطه دیوار بزرگ چین است که ما و همکاران ما امروز پس از دشواری خیلی زیاد و طاقت فرسا خود به این نقطه بلند رساندیم. از این نقطه تقریبا بخش های بزرگ از شهر بیجینگ پایتخت چین هم قابل مشاهده است. گردشگران چینی و خارجی از پیماندن دیوار احساس افتخار میکنند. حتی سران بسیاری کشورهای خارجی نیز فرصت دیدار از این اثر بزرگ را از دست نمی‌دهند. دیوار چین تجسم درایت و رنج و زحمت میلیون‌ها چینی در دوره باستان است و قدمت آن بیشتر از 2300 سال است. سالانه بالغ بر 10 میلیون گردشگر از دیوار چین دیدن می‌کنند. به طور تقریبی حدود 10,000 برج نظارتی بر روی دیوار ساخته شده است. بله، این اولین بار است به چین آمده و از دیوار به این بزرگی دیدن می کنم. واقعا لذت بخش است. بالا رفتن در این پله ها دشوار اما خوشایند است. قصد رفتن به بلندترین نقطه این دیوار را دارم. من قبلا هم اینجا آمدم، اما از آمدن بار به اینجا لذت میبرم. دوست دارم از مکانهای تاریخی در هر نقطه جهان دیدن کنم. به سیاحت و گردشگری عشق دارم و واقعا دیدن دیوار بزرگ چین لذت بخش است. نمایشگاه صنایع دستی و صنعت باغداری و کشاورزی از جاهای دیدنی دیگر است که از 28 اپریل سال روان میلادی در منطقه یانگچینگ برگزار شده است. در نمایشگاه اینترنشنال ده ها نمونه از صنعت باغداری، پیداوار و تولیدات کشاورزی 140 کشور جهان به نمایش گذاشته شده است. هزاران بازدید کننده به شمول گردشگران روزانه از این نمایشگاه دیدن می کنند. برای هر کشور در این نمایشگاه مکان مخصوصی در نظر گرفته شده است. کشورهای آسیای مرکزی در یک گوشه و کشورهای جنوب و شرق آسیا در گوشه دیگر. به همین گونه کشورهای آفریقایی و آمریکایی هم مکانهای مخصوص خود را در این نمایشگاه دارند و کشورهای اروپایی هم در گوشه دیگر این نمایشگاه که در مساحت 505 هکتار زمین برگزار شده است، پیداوار و تولیدات خود را به نمایش گذاشتند. پس از جستجوی زیاد، نمایشگاه تولیدات و صنایع دستی افغانستان را نیز در گوشه از این نمایشگاه پیدا کردیم. در ورودی این نمایشگاه طاق ظفر پغمان است. محوطه تقریبا بزرگتر نسبت به بسیاری از کشورهای دیگر به شمول پاکستان دارد. صنایع دستی چون قالین، نگاره‌های زیبای دستباف، سنگ‌های قیمتی، زعفران، میوه خشک و ده‌ها قلم دیگر از تولیدات و صنایع دستی افغانستان در این نمایشگاه به نمایش گذاشته شده است. ازدحام بیشتر هم نسبت به نمایشگاه‌های دیگر دارد. در لحظاتی که در آنجا بودیم، صدها تن از نمایشگاه افغانستان دیدن کردند. محمد عمر رحیمی از مسئولین نمایشگاه که به وطن و کارش عشق دارد، ما را به داخل نمایشگاه بدرقه کرد و با چای زعفراندار و میوه خشک استقبال کرد. این
امروز مارکتینگ قالین در چینا شد. افغانستان قالینش فعلا از ایران کرده، از دیگه کشورها کرده، در اینجا نام زیاد کشیده است. چون تاجر و هر دفعه که تاجرای ما میان از افغانستان دیزاینای مختلف میارن و با کوالیتی خوب جور میکنن. و این خاطر است که یکی این فایده کرده بسیار بر ما قالین ما. تا پالی از دیگه سنایی دستی است، چیزهایی که داریم خودم تکه باب است، چرم باب است، این هم است. دیگه نار مسئله مواد خام ماست. اگر ما سنگ خام در چینا وارد کرد بتانیم مستقیم از افغانستان، این بسیار کلان مارکتینگ است و بسیار کمک به خود من شما مردم افغانستان است. به خاطر که اگر سنگ خام از دیگه طرف میه از افغانستان، دیگه طرف میه به کشور همسایه ما باید از داخل چینا میشه، ما در او خوش نمیشیم. ما بهتر است که از افغانستان مستقیم بیه. آقای رحیمی با جمعی از همکارانشان شام نیز از ما پذیرایی کرده و غذاهای افغانی فراهم آوردند. در آخرین شب اقامت در بیجینگ پایتخت، در حالی که برای صرف غذای شب به یکی از رستوران‌ها در حومه بیجینگ رفته بودیم، با دو تن از دانشجویان افغان که در رشته کارشناسی و کارشناسی ارشد مشغول فراگیری آموزش در یکی از دانشگاه‌های پایتخت بودند نیز برخوردیم. از تحصیل در چین خرسند هستند و عشق و علاقه خدمت به وطن را در دل دارند. اینجا رشته کیمیا را میخوانیم، مشغول تحصیل دوره ماستری هستیم و دیگه از همکاری، از برخورد مردم چین و کشور چین، کشور دوست همسایه، خیلی راضی هستیم. برخوردشان خیلی خوب است. دوستای چینی ما واقعا دوستای بسیار فرندلی، بسیار دوستای صمیمی هستند. یعنی مردم چین یک مردم بسیار مهربان، مردم خوب هستند. اینا مخصوصا با دوستای خارجی خوب برخورد میکنن، حتی با افغانی ها خوب برخورد میکنن. یکی از جاهای زیبا و تاریخی دیگر هم شهر ممنوعه است که روزانه صدها گردشگر از سراسر دنیا برای دیدن این شهر به بیجینگ می آیند. اما ما با تأسف به دلیل نداشتن وقت نتوانستیم این شهر را از نزدیک ببینیم. صبح روز یک شنبه در آخرین ساعت‌های اقامت در بیجینگ سر به شمار از فروشگاه‌ها و مغازه‌های این شهر بزرگ زدیم تا از لحظات آخر اقامت در بیجینگ استفاده کرده و سوغاتی بخریم. اما سرانجام لحظات پایان سفر به چین فرا رسید و با همکارانم با قطار بیجینگ را به قصد شهر شانگهای ترک کردیم. رسیدیم به نقطه پایانی سفر از چین. تشکر میکنم از تمام همکاران عزیز که تا پایان ما را همراهی کردند در این سفر، همچنان از دولت چین، از سفارت کشور در کابل و شما بیننده های عزیز که تا پایان این سفر و تا پایان این بسته تصویر ما را همراهی کردین و این بسته تصویر را دیدین. خدا نگهدار.